وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبیرا. کسانی که به دیدار ما امید ندارند گفتند چرا فرشتگانی بر ما نازل نشدند یا چرا پروردگارمان را نمی بینیم. به راستی آنها درباره خود تکبر ورزیدند و طغیان بزرگی کردند. یوم یرون الملائکة لا بشرى یومئذ للمجرمین و یقولون حجرا محجورا. روزی که فرشتگان را ببینند در آن روز هیچ بشارتی برای مجرمان نخواهد بود، بلکه روز مجازات و عذاب است و فرشتگان میگویند بهشت بر شما ممنوع است. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ما به هر گونه عملی که انجام داده اند میپردازیم، پس آن را چون غبار پراکنده در هوا قرار میدهیم. اصحاب الجنة یومئذ خیر مستقرا و احسن مقیلا. بهشتیان در آن روز جایگاهشان از همه بهتر و استراحتگاهشان نیکوتر است. و یوم تشقق السماء بالغمام و نزل الملائکة تنزیلا. و به یاد آور که آسمان با ابرها شکافته شود و فرشتگان چنان که باید پی در پی فرود آورده شوند. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. فرمان روایی راستین و حقیقی در آن روز از آن خداوند رحمان است و آن روز روز سختی بر کافران خواهد بود. و یوم یعض الظالم علی یدیه یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. و به یاد آور روزی که ستمکار از حسرت دست خود را میگزد میگوید ای کاش من با رسول راهی برگزیده بودم. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. ای وای بر من، ای کاش فلانی را دوست نمی گرفتم. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وكان الشیطان للانسان خذولا. به راستی او مرا از ذکر گمراه ساخت بعد از آن که به سوی من آمده بود و شیطان همواره انسان را تنها و خوار می‌گذارد. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. و پیامبر خدا گوید پروردگارا بیگمان قوم من این قرآن را رها کردند. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. و این گونه برای هر پیامبری دشمنی از مجرمان قرار دادیم و پروردگار تو برای راهنمایی و یاری تو کافی است. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتیلا. و کسانی که کافر شدند گفتند چرا قرآن یک بار بر او نازل نمی شود؟ این گونه آن را بخش بخش نازل کردیم تا با آن قلب تو را استوار داریم و آن را آرام آرام و به تدریج بر تو بخوانیم.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسیرا. و کافران هیچ اعتراض و مثلی برای تو نمی آورند مگر آنکه برای تو حق و پاسخی نیک بیانتر می آوریم. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. کسانی که بر چهرهایشان به سوی جهنم محشور می شوند اینان بد جایگاه تر و گمراه تر هستند. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. راستی ما به موسی کتاب دادیم و برادرش هارون را همراه او مددکار او قرار دادیم. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدمیرا. آنگاه گفتیم شما 2 نفر سوی قومی که آیات ما را تکذیب کردند بروید، پس آنها را به شدت هلاک و نابود کردیم. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. قوم نوح را هنگامی که پیامبران را تکذیب کردند آنها را غرق کردیم و آنها را برای مردم نشانه و عبرت قرار دادیم و برای ستمکاران عذاب دردناکی آماده کرده ایم. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. و همچنین عاد و ثمود و اصحاب رس و نسل‌های بسیار را که بین آنها بودند هلاک کردیم. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبیرا. برای هر یک از آنها مثلها زدیم و همگی آنها را سخت نابود کردیم. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. به راستی آنها بر قریه‌ای که باران بلا بر آن باریده بود گذشتند، آیا آن را نمی‌دیدند؟ آری می‌دیدند، بلکه به قیامت و زنده شدن امید و ایمان ندارند. وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا. هنگامی که تو را ببینند فقط تو را به ریشخند و مسخره میگیرند و میگویند آیا این همان کسی است که خداوند او را به پیامبری فرستاده است؟ إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. اگر ما بر پرستش خدایانمان استقامت نمی کردیم نزدیک بود که ما را از پرستش آنها گمراه کند و چون عذاب الهی را ببینند به زودی خواهند دانست چه کسی گمراه تر بوده است. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. آیا دیدی کسی را که هوای نفس خود را معبود خود برگزیده است؟ آیا تو می توانی بر او وکیل و نگهبان باشی؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
آیا گمان می کنی بیشتر آنها می شنوند یا می فهمند؟ آنها همچون 4 پایانی بیش نیستند، بلکه اینان گمراه ترند. لم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دلیلا. آیا ندیدی چگونه پروردگارت سایه را گسترانیده است و اگر می‌خواست آن را ساکن قرار می‌داد پس خورشید را بر وجود آن دلیل قرار دادیم. ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. سپس آن سایه را اندک اندک به سوی خود باز می‌گیریم. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. و او کسی است که شب را برای شما پوششی قرار داد و خواب را مایه آسایش و روز را هنگام برخاستن و جنبش قرار داد. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا. و او کسی است که بادها را بشارت دهندگانی پیشا پیش رحمتش فرستاد و از آسمان آبی پاک نازل کردیم. لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. تا به آن سرزمین مرده ای را زنده کنیم و آن را به 4 پایان و انسانهای بسیاری را که آفریده ایم بنوشانیم. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. و به راستی ما آن آب باران را در میان آنها تقسیم کردیم تا متذکر شوند، پس بیشتر مردم جز ناسپاسی را قبول نکردند. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. و اگر می‌خواستیم در هر قریه و دیاری بیم دهنده ای می‌فرستادیم. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. پس ای پیامبر از کافران اطاعت مکن و به وسیله آن با آنها جهاد بزرگی بنما. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. و او کسی است که 2 دریا را به هم آمیخت، این گوارا و شیرین و آن شور و تلخ است، و در میان آن 2 حائل و مانعی استوار قرار داد. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. و او کسی است که از آب انسانی را آفرید، آنگاه او را پیوند نسبی و سببی قرار داد و پروردگار تو تواناست. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. و مشرکان به جای خداوند چیزی را می پرستند که نه به آنها سود می بخشد و نه به آنها زیانی می رساند، و کافر پیوسته در برابر پروردگارش پشتیبان یکدیگر و یاور شیطان است. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
ای پیامبر، ما تو را جز بشارت دهنده و بیم دهنده نفرستادیم. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. بگو من در برابر تبلیغ آن هیچ گونه مزدی از شما نمی طلبم مگر کسی که بخواهد راهی به سوی پروردگارش برگزیند. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. و بر زنده ای که هرگز نمی میرد توکل کن و به ستایش او تسبیح گوی و همین بس که او به گناهان بندگانش آگاه است. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. همان کسی که آسمان ها و زمین و آنچه را در میان آن دو است در 6 روز آفرید، سپس بر عرش قرار گرفت. او خداوند رحمان است، پس درباره او از کسی بپرس که آگاه است. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. و هنگامی که به آنها گفته شود برای خداوند رحمان سجده کنید، گویند رحمان چیست؟ او را نمی شناسیم. آیا برای چیزی که تو به ما فرمان می دهی سجده کنیم؟ و بر نفرت و گریزشان افزوده شد. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. پربرکت و بزرگوار است کسی که در آسمان برج‌هایی قرار داد و در میان آن چراغ روشن و ماه تابانی قرار داد. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. و او همان کسی است که شب و روز را در پی یکدیگر قرار داد برای کسی که بخواهد متذکر شود یا بخواهد شکرگزاری کند. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. و بندگان خاص رحمان کسانی هستند که با فروتنی و آرامش بر زمین راه می روند و هنگامی که جاهلان آنها را مخاطب قرار دهند به آنها سلام گویند. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. و کسانی که شب را برای پروردگارشان سجده کنان و قیام کنان می‌گذرانند. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. کسانی که میگویند پروردگارا عذاب جهنم را از ما برطرف کن، بی تردید عذابش سخت و پایدار است. إنها ساءت مستقرا ومقاما. بیگمان آن جهنم بد قرارگاه و بد اقامتگاهی است. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. و کسانی که چون انفاق کنند اسراف نمی نمایند و سخت گیری نمی کنند و بین این دو روش اعتدال دارند. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. کسانی که با خداوند معبود دیگر را نمیخوانند و نفسی را که خداوند کشتنش را حرام کرده است جز به حق نمی کشند و زنا نمی کنند و هر کس چنین کند مجازات گناه خود را خواهد دید. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. عذاب او در روز قیامت مضاعف می گردد و با خواری و ذلت در آن جاودان خواهد ماند. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. مگر کسی که توبه کند و ایمان آورد و عمل صالح انجام دهد، پس اینانند که خداوند بدیهایشان را به نیکیها مبدل می کند و خداوند آمرزنده مهربان است. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. و کسی که توبه کند و عمل صالح انجام دهد، پس بیگمان او چنان که باید به سوی خداوند بازگشت می کند. والذین لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. و کسانی که شهادت دروغ نمی دهند و چون بر کار لغو و بیهوده بگذرند بزرگوارانه از آن می گذرند. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. و کسانی که چون به آیات پروردگارشان پند داده شدند کر و کور بر روی آن نمی افتند. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. و کسانی که میگویند پروردگارا از همسرانمان و فرزندانمان مایه روشنی چشم به ما عطا فرما و ما را برای پرهیزگاران پیشوا قرار بده. اولئک یجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحیة وسلاما. آری، اینان به خاطر صبری که کرده اند درجات عالی بهشت به آنها پاداش داده می شود و در آن با تحیت و سلام استقبال می شوند. خالدین فیها حسنت مستقرا و مقاما. در آن جاودانه خواهند ماند، چه نیکو قرارگاه و نیکو اقامتگاهی است. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. ای پیامبر، بگو پروردگار به شما اعتنایی ندارد. اگر دعای شما نباشد به راستی شما حق را تکذیب کردید، پس به زودی کیفرش گردنگیر و ملازمتان خواهد بود. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قاسم تا سین مین. تلك آیات الكتاب المبین. آیات کتاب روشن است.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. گویی می‌خواهی از شدت غم و اندوه اینکه آنها ایمان نمی‌آورند خود را هلاک کنی. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. اگر بخواهیم از آسمان بر آنها نشانه ای نازل می‌کنیم که گردنهایشان در برابر آن تسلیم گردد. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. هیچ پند تازه ای از سوی خداوند رحمان برای آنها نمی آید مگر اینکه از آن روی گردان هستند. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. به راستی آنها تکذیب کردند، پس به زودی اخبار آنچه را که به آن استهزا و تمسخر می کردند به آنها خواهد رسید. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. آیا به زمین ننگریسته اند که چقدر از هر گونه گیاهان نیکو و پر ارزش در آن رویانیده ایم؟ إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. بیگمان در این نشانه بزرگی است و بیشتر آنها مؤمن نیستند. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. و به راستی پروردگار تو پیروزمند مهربان است. وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. یاد بیاور هنگامی را که پروردگارت موسی را ندا داد که به سوی قوم ستمکار برو. قوم فرعون الا یتقون. قوم فرعون آیا آنها نمی ترسند؟ قال رب اینی اخاف ان یکذبون. موسی گفت پروردگارا من می ترسم که مرا تکذیب کنند. ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون. و سینه ام تنگ گردد و زبانم باز نشود، پس برادرم هارون را نیز رسالت ده تا مرا یاری کند. ولهم علی ذنب فأخاف ان یقتلون. و آنها بر گردن من ادعای گناهی دارند، پس می ترسم که مرا بکشند. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. خداوند فرمود چنین نیست، پس شما هر دو با آیات ما بروید، یقینا ما با شما شنوندگان هستیم. فأتیا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمین. پس به نزد فرعون بروید و بگویید ما فرستاده پروردگار جهانیان هستیم. ان ارسل معنا بنی اسرائیل. که بنی اسرائیل را با ما بفرست. قال الم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين. فرعون گفت آیا ما تو را در کودکی نزد خود پرورش ندادیم و سالهایی از عمرت را در میان ما نگذراندی؟
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. و بالاخره آن کارت را که نبایست انجام میدادی انجام دادی و تو از ناسپاسانی. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. موسی گفت من آن کار را آنگاه انجام دادم که من از بیخبران بودم. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. چون از شما ترسیدم از شما فرار کردم، آنگاه پروردگارم به من دانش و نبوت بخشید و مرا از پیامبران قرار داد. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. و آیا این نعمتی است که تو بر من منت می‌گذاری که بنی اسرائیل را برده خود ساخته ای؟ قال فرعون وما رب العالمين. فرعون گفت پروردگار جهانیان چیست؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. موسی گفت پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه میان آن دو است اگر اهل یقین هستید. قال لمن حوله ألا تستمعون. فرعون به آنهایی که در اطرافش بودند گفت آیا نمی شنوید؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. موسی گفت او پروردگار شما و پروردگار نیاکان پیشین شماست. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. فرعون گفت بی تردید پیامبرتان که به سوی شما فرستاده شده دیوانه است. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. موسی گفت او پروردگار مشرق و مغرب و آنچه میان آن دو است اگر بیندیشید. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. فرعون گفت اگر معبودی جز من برگزینی البته تو را از زندانیان قرار خواهم داد. قال اولو جئتك بشيء مبين. موسی گفت حتی اگر معجزه روشنی برای تو آورده باشم. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فرعون گفت پس اگر از راست گویانی آن را بیاور. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. پس موسی عصای خود را افکند که ناگهان آن اژدهایی آشکار شد. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. و دست خود را در گریبان فرو برد و بیرون آورد که ناگهان در برابر بینندگان سفید و روشن بود. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. آن به اشرافی که اطراف او بودند گفت بیگمان این مرد جادوگر دانایی است. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون.
می‌خواهد با سحرش شما را از سرزمینتان بیرون کند، پس شما چه نظر می‌دهید؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين. گفتند کار او و برادرش را به تأخیر انداز و جمع آوری کنندگان را در همه شهرها بفرست. يأتوك بكل سحار عليم. تا هر جادوگر ماهر و دانایی را نزد تو آورند. فجمع السحرة لمیقات یوم معلوم. پس سرانجام جادوگران برای وعدگاه روز معینی گرد آورده شدند. وقیل للناس هل انتم مجتمعون. و به مردم گفته شد آیا شما نیز جمع می‌شوید؟ لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. اگر ساحران پیروز شدند ما از آنها پیروی کنیم. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. پس هنگامی که ساحران آمدند به فرعون گفتند اگر ما پیروز شویم آیا ما پاداشی خواهیم داشت؟ قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. گفت آری و بیگمان آنگاه شما از مقربان خواهید بود. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. موسی به آنها گفت هرچه می‌خواهید بیفکنید بیفکنید. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. پس آنها ریسمانها و عصاهای خود را افکندند و گفتند به عزت فرعون قطعا ما پیروزیم. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. پس موسی عصایش را افکند ناگهان آنچه را به دروغ برساخته بودند بلعید. فألقي السحرة ساجدين. پس ساحران سجده کنان به زمین افتادند. قالوا آمنا برب العالمين. گفتند ما به پروردگار جهانیان ایمان آوردیم. رب موسى و هارون. پروردگار موسی و هارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. فرعون گفت آیا پیش از آن که به شما اجازه دهم به او ایمان آوردید؟ مسلما او بزرگتر شماست که سحر را به شما یاد داده است. پس به زودی خواهید دانست دستانتان و پاهایتان را به عکس یکدیگر قطع می کنم و همه شما را به دار می آویزم. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. گفتند باکی نیست ما به سوی پروردگارمان باز می گردیم. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
ما امیدواریم که پروردگارمان خطاهای ما را ببخشد که ما از نخستین ایمان آورندگان بودیم. و اوحینا الی موسی ان اسر بعبادی انکم متبعون. و به موسی وحی کردیم که شبان بندگانم را از مصر بیرون ببر، بیگمان شما تعقیب میشوید. فأرسل فرعون في المدائن حاشرین. پس فرعون چون از ماجرا آگاه گردید، گردآورندگان نیرو را به شهرها فرستاد. این هؤلاء لشرذمة قلیلون. و گفت اینها گروهی اندک و ناچیز هستند. و انهم لنا لغائظون. و اینها ما را به خشم آورده اند. و انا لجمیع حاذرون. و ما همگی آماده و بیدار هستیم. فأخرجناهم من جنات وعیون. پس آنها را از باغها و چشمه‌ها بیرون کردیم. و کنوز و مقام کریم. و نیز از گنجها و منزلگاه نیکو و قصرهای مجلل بیرون راندیم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل. آری این چنین کردیم و بنی اسرائیل را وارث آنها ساختیم. فأتبعوهم مشرقین. پس آنها صبحگاهان به هنگام طلوع آفتاب به تعقیبشان پرداختند. فلما تراءى الجمعان قال اصحاب موسى إنا لمدركون. پس چون دو گروه یکدیگر را دیدند، یاران موسی گفتند یقینا ما در چنگال فرعونیان گرفتار شدیم. قال كلا إن معي ربي سيهدين. موسی گفت چنین نیست، بیگمان پروردگارم با من است، به زودی مرا هدایت خواهد کرد. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. پس به موسی وحی کردیم عصایت به دریا بزن. آنگاه دریا شکافته شد، پس هر بخشی از آن همچون کوه عظیمی شد. و ازلفنا ثم الآخرین. و دیگران را نیز به آنجا نزدیک ساختیم. و انجینا موسی و من معه اجمعین. و موسی و همراهانش را همگی نجات دادیم. ثم اغرقنا الآخرین. سپس دیگران را غرق کردیم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. بیگمان در این ماجرا نشانه ای روشن است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. واتل عليهم نبأ إبراهيم. خبر ابراهیم را بر آنها بخوان. إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
هنگامی که به پدر و قومش گفت چه چیز را می پرستید؟ قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاکفین. گفتند بت‌هایی را می پرستیم و پیوسته برای عبادت آنها معتکف هستیم. قال هل يسمعونكم اذ تدعون. ابراهیم گفت آیا هنگامی که آنها را می‌خوانید صدای شما را می‌شنوند؟ او ينفعونكم او يضرون. یا سود و زیانی به شما میرسانند؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. گفتند نه، بلکه ما نیاکان خود را یافتیم که چنین می‌کردند. قال افرأيتم ما كنتم تعبدون. ابراهیم گفت آیا دیدید چیزهایی را که پیوسته عبادت می‌کردید؟ انتم وآباؤكم الاقدمون. شما و نیاکان پیشین شما. فإنهم عدو لي إلا رب العالمین. پس همه آنها دشمن من هستند جز پروردگار جهانیان. الذي خلقني فهو يهدين. همان کسی که مرا آفرید پس او مرا هدایت می کند. والذي هو يطعمني ويسقين. و کسی که او به من غذا می دهد و سیراب می نماید. وإذا مرضت فهو يشفين. و هنگامی که بیمار شوم پس او مرا شفا می دهد. والذي يميتني ثم يحيين. و کسی که مرا می میراند سپس زنده می کند. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. و کسی که امیدوارم گناهانم را در روز جزا برایم ببخشد. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. پروردگارا به من دانش و حکمت ببخش و مرا به صالحان ملحق کن. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. برای من در میان آیندگان آوازه نیک قرار بده. واجعلني من ورثة جنة النعيم. و مرا از وارثان بهشت پر نعمت بگردان. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. و پدرم را بیامرز، بیگمان او از گمراهان بود. ولا تخزني يوم يبعثون. و در روزی که همه مردم برانگیخته میشوند مرا رسوا و شرمنده مکن. يوم لا ينفع مال ولا بنون. روزی که مال و فرزندان سودی نبخشد إلا من أتى الله بقلب سلیم. مگر کسی که با قلب سلیم به پیشگاه خداوند بیاید. وأزلفت الجنة للمتقين. و در آن روز بهشت برای پرهیزگاران نزدیک آورده شود. وبرزت الجحیم للغاوین. و دوزخ برای گمراهان آشکار کنند. وقیل لهم أين ما كنتم تعبدون. و به آنها گفته می شود کجا هستند آنچه که به جای خدا پرستش می کردید؟ من دون الله هل ينصرونكم أو
ينتصرون آیا آنها شما را یاری می کنند یا خود انتقام می گیرند؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون پس آنها و گمراهان به رو در آن افکنده می شوند و جنود ابلیس اجمعون و نیز همه لشکریان ابلیس. قالوا وهم فيها يختصمون آنها در آنجا در حالی که با یکدیگر مخاصمه می کنند گویند تالله إن كنا لفی ضلال مبین به خدا سوگند که ما در گمراهی آشکار بودیم. اذ نسویکم برب العالمین چون شما را با پروردگار جهانیان برابر می دانستیم. وما اضلنا الا المجرمون و کسی جز مجرمان ما را گمراه نکرد. فما لنا من شافعین پس اکنون هیچ شفاعت کنندگانی برای ما نیست ولا صدیق حمیم و نه هیچ دوست مخلص و مهربانی. فلو ان لنا کرة فنكون من المؤمنین پس ای کاش بار دیگر به دنیا بازگردیم تا از مؤمنان باشیم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين بیگمان در این ماجرا نشان ای روشن است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. كذبت قوم نوح المرسلين قوم نوح پیامبران را تکذیب کردند إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون هنگامی که برادرشان نوح به آنها گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ إني لكم رسول أمين مسلما من برای شما پیامبری امین هستم. فاتقوا الله وأطيعون پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين و من بر رساندن این دعوت هیچ مزدی از شما نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. فاتقوا الله وأطيعون پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون گفتند آیا به تو ایمان بیاوریم در حالی که فرومایگان از تو پیروی کرده اند؟ قال وما علمي بما كانوا يعملون نوح گفت من چه میدانم آنها چه کارها کرده اند. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون اگر میفهمید حساب آنها تنها با پروردگار من است. وما أنا بطارد المؤمنين و من هرگز مؤمنان را طرد نخواهم کرد. إن أنا إلا نذير مبين من جز بیم دهنده ای آشکار نیستم. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين گفتند ای نوح اگر از دعوتت دست بر نداری
حتما سنگسار خواهی شد. قال رب إن قومي كذبون. نوح گفت پروردگارا همانا قوم من مرا تکذیب کردند. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. پس میان من و آنها داوری کن و مرا و مؤمنانی را که با من هستند نجات بده. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. پس او و کسانی را که همراه او بودند در آن کشتی پر و انباشته نجات دادیم. ثم اغرقنا بعد الباقین. سپس بقیه را غرق کردیم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. بیگمان در این ماجرا نشانه ای روشن است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. كذبت عاد المرسلين. قوم عاد نیز پیامبران خدا را تکذیب کردند. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. هنگامی که برادرشان هود به آنها گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ إني لكم رسول أمين. به راستی من برای شما پیامبری امین هستم. فاتقوا الله وأطيعون. پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. و من بر رساندن این دعوت هیچ مزدی از شما نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. أتبنون بكل ريع آية تعبثون. یا بر هر مکان مرتفعی نشانه‌ای از روی هوا و هوس و بیهوده می سازید. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. و قصرها و قلعه ها محکم و استوار بنا می کنید گویی که در دنیا جاودانه می مانید. وإذا بطشتم بطشتم جبارين. و چون کسی را کیفر دهید همچون جباران کیفر می دهید. فاتقوا الله وأطيعون. پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. و از کسی بترسید که شما را به آنچه میدانید مدد کرده است. أمدكم بأنعام وبنين. شما را به 4 پایان و فرزندان مدد و یاری فرموده است. و جنات و عیون. و همچنین به باغها و چشمه ها. اینی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم. همانا من از عذاب روزی بزرگ بر شما می ترسم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. گفتند برای ما یکسان است چه ما را پند دهی یا پند ندهی. إن هذا إلا خلق الأولين. این جز همان روش پیشینیان نیست. و ما نحن بمعذبین. و ما هرگز عذاب نخواهیم شد.
فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. پس او را تکذیب کردند، در نتیجه ما آنها را هلاک کردیم. بیگمان در این ماجرا نشانه است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. كذبت ثمود المرسلين. ثمود پیامبران خدا را تکذیب کردند. اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون. هنگامی که برادرشان صالح به آنها گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ اینی لکم رسول امین. بیگمان من برای شما پیامبری امین هستم. فاتقوا الله واطیعون. پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما اسألكم عليه من اجر ان اجري الا على رب العالمین. و من بر رساندن این دعوت هیچ مزدی از شما نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. اتتركون فيما هاهنا آمنین. آیا می پندارید که شما را در اینجا ایمن رها می کنند؟ فی جنات و عیون. در این باغ ها و چشمه ها و زروع و نخل طلعها هضیم. و در این زراعت ها و نخل هایی که شکوفه هایش نرم و رسیده است. و تنحتون من الجبال بیوتا فارهین. و شادمان از کوه ها خانه هایی می تراشید. فاتقوا الله و اطیعون. پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. ولا تطيعوا امر المسرفين. فرمان اسراف کاران را اطاعت نکنید. الذين يفسدون في الارض ولا يصلحون. همان کسانی که در زمین فساد می کنند و اصلاح نمی کنند. قالوا انما انت من المسحرین. گفتند ای صالح جز این نیست که تو از جادو شدگانی. ما انت الا بشر مثلنا فأت بآیة ان كنت من الصادقین. تو جز بشری همانند ما نیستی، پس اگر از راست گویانی نشانه ای بیاور. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. صالح گفت این ماده شتری است که برای او یک نوبت آب خوردن و برای شما نیز نوبت روز معینی است. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. کمترین آزاری به آن نرسانید که عذاب روزی بزرگ شما را فرو میگیرد. فعقروها فاصبحوا نادمین. پس آن را پی کردند، آنگاه از کرده خود پشیمان شدند. فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. پس عذاب الهی آنها را فرو گرفت. بیگمان در این ماجرا نشانه است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ.
و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. كذبت قوم لوط المرسلين قوم لوط نیز پیامبران خدا را تکذیب کردند. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون هنگامی که برادرشان لوط به آنها گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ إني لكم رسول أمين بیگمان من برای شما پیامبری امین هستم. فاتقوا الله وأطيعون پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين و من بر رساندن این دعوت هیچ مزدی از شما نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. أتأتون الذكران من العالمين آیا در میان جهانیان شما به سراغ مردان می روید؟ وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون و همسرانی که خدا برای شما آفریده است رها می کنید، بلکه شما قومی متجاوز هستید. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين گفتند ای لوط اگر دست بر نداری یقینا از اخراج شدگان خواهی بود. قال إني لعملكم من القالين لوط گفت من دشمن سرسخت عمل شما هستم. رب نجني وأهلي مما يعملون پروردگارا من و خانواده ام را از عاقبت آنچه اینها انجام میدهند نجات بده. فنجيناه وأهله أجمعين پس او و خانواده اش را همگی نجات دادیم إلا عجوزا في الغابرين مگر پیرزنی که در میان بازماندگان بود. ثم دمرنا الآخرين سپس دیگران را نابود ساختیم وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين و بر آنها بارانی از سنگ بارانیدیم، پس باران بیم داده شدگان چه بد بود. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين بیگمان در این ماجرا نشانه است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. كذب أصحاب الأيكة المرسلين اصحاب ایکه پیامبران خدا را تکذیب کردند. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون هنگامی که شعیب به آنها گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ إني لكم رسول أمين همانا من برای شما پیامبری امین هستم. فاتقوا الله وأطيعون پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين و من بر رساندن این دعوت هیچ مزدی از شما نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. ایمان را تمام بدهید و از کاهندگان و کم فروشان نباشید. وزنوا بالقسطاس المستقیم. و با ترازوی درست وزن کنید. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. و چیزهای مردم را کم ندهید و در زمین به فساد نکوشید. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. و از کسی که شما و آفریدگان نخستین را آفرید بترسید. قالوا إنما أنت من المسحرين. گفتند ای شعیب جز این نیست که تو از جادو شدگانی. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. تو جز بشری همانند ما نیستی و تو را از دروغ گویان میپنداریم. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. پس اگر از راست گویانی پاره‌ای از آسمان را بر سر ما بینداز. قال ربي أعلم بما تعملون. شعیب گفت پروردگارم به آنچه انجام میدهید داناتر است. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. پس او را تکذیب کردند، آنگاه عذاب روز سایه آنها را فرو گرفت. بیگمان آن عذاب روز بزرگی بود. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. بیگمان در این ماجرا نشانه است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. وإنه لتنزيل رب العالمين. و همانا این قرآن نازل شده از جانب پروردگار جهانیان است. نزل به الروح الأمين. روح الامین آن را فرود آورده است. على قلبك لتكون من المنذرين. بر قلب تو تا از هشدار دهندگان باشی. بلسان عربی مبین. آن را به زبان عربی روشن نازل کرد. وإنه لفی زبر الأولین. و همانا توصیف آن در کتاب‌های پیشینیان نیز آمده است. اولم یکن لهم آیة ان یعلمه علماء بنی اسرائیل. آیا همین نشانه برای آنها کافی نیست که علمای بنی اسرائیل از آن آگاهند؟ ولو نزلناه على بعض الاعجمین. و اگر آن را بر بعضی از عجمیان نازل می کردیم فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنین. پس او آن را برایشان می خواند، به آن ایمان نمی آوردند. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. آری این گونه آن تکذیب را در دلهای مجرمان درآوردیم. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. به آن ایمان نمی آورند
تا عذاب دردناک را با چشم خود ببینند. فیأتیهم بغتة وهم لا یشعرون. پس ناگهان در حالی که بیخبرند به سراغ آنها می آید. فیقولوا هل نحن منظرون. آنگاه میگویند آیا مهلتی به ما داده خواهد شد؟ افبعذابنا یستعجلون. آیا برای عذاب ما شتاب می کنند؟ افرأیت ان متعناهم سنین. آیا دیدی که اگر سالیانی آنها را از این زندگی دنیا بهره‌مند سازیم، ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. سپس آنچه که به آنها وعده داده شده است به سراغشان بیاید، ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون. این بهره‌مندیشان از دنیا سودی برای آنها نخواهد داشت. وما اهلكنا من قرية الا لها منذرون. و هیچ قریه ای را هلاک نکردیم مگر اینکه هشدار دهندگانی از پیام بران داشتند. ذکرا وما كنا ظالمین. برای پند دادن و ما هرگز ستمکار نبودیم. وما تنزلت به الشیاطین. و شیطانها هرگز این قرآن را نازل نکرده اند. وما ينبغي لهم وما يستطيعون. و برای آنها سزاوار نیست و نمیتوانند. انهم عن السمع لمعزولون. بیگمان آنها از شنیدن وحی و استراق سمع برکنارند. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. پس ای پیامبر هیچ معبودی را با الله مخوان که از عذاب شدگان خواهی بود. وأنذر عشيرتك الأقربين. و خویشاوندان نزدیکت را هشدار بده. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. و بال رحمت و فروتنی خود را برای مؤمنانی که از تو پیروی می کنند بگستر. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. اگر از فرمان تو سرپیچی کردند بگو همانا من از آنچه انجام می دهید بیزارم. وتوكل على العزيز الرحيم. و بر خداوند پیروزمند مهربان توکل کن. الذي يراك حين تقوم. همان کسی که تو را به هنگامی که برای عبادت برمیخیزی میبیند. وتقلبك في الساجدين. و نیز حرکت و نشست و برخاست تو را میان سجده کنندگان میبیند. إنه هو السمیع العلیم. همانا او شنوای داناست. هل انبئكم على من تنزل الشیاطین. آیا به شما خبر دهم که شیاطین بر چه کسی نازل میشوند؟ تنزل على كل افاك اثیم. بر هر دروغگوی گنهکار نازل میگردند. یلقون السمع واکثرهم کاذبون. به شیاطین گوش فرا میدهند و بیشترشان دروغگو هستند. والشعراء يتبعهم الغاوون. و شاعران کسانی هستند که گمراهان از آنها پیروی می کنند.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون آیا ندیدی که آنها در هر وادی‌ای سرگشته و حیران هستند؟ وأنهم يقولون ما لا يفعلون بیگمان آنها چیزی میگویند که خود به آن عمل نمی کنند. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون مگر کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند و خدا را بسیار یاد کردند و بعد از آن که ستم دیدند انتقام گرفتند و با شعر خود از اسلام و مسلمین دفاع نمودند و کسانی که ستم کردند به زودی خواهند دانست به چه بازگشتگاهی باز می‌گردند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين تا سین این آیات قرآن و کتاب مبین است. هدى وبشرى للمؤمنين که هدایت و بشارت برای مؤمنان است. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون همان کسانی که نماز را برپا می‌دارند و زکات را ادا می‌کنند و آنها به آخرت یقین دارند. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون بیگمان کسانی که به آخرت ایمان نمی آورند اعمالشان را برای آنها زینت داده ایم پس آنها سرگردان می شوند. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون آنها کسانی هستند که عذاب بد و دردناک برایشان است و آنها در آخرت زیانکارترینند. وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ و بی تردید تو این قرآن را از سوی خداوند حکیم دانا دریافت می‌داری. إِذْ قَالَ مُوسَى لِأَهْلِهِ إِنِّي آنَسْتُ نَارًا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون به یاد بیاور هنگامی را که موسی به خانواده خود گفت بایستید همانا من آتشی از دور دیدم به زودی خبری از آن برای شما می آورم یا شعله آتشی از آن می آورم تا گرم شوید. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. پس چون به آن آتش رسید ندا داده شد که مبارک باد کسی که در آتش است و کسی که پیرامون آن است و منزه است خداوندی که پروردگار جهانیان است.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكیم. ای موسی، همانا من خداوند پیروزمند و حکیم هستم. وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. و عصایت را بیفکن. پس چون آن را دید که با سرعت می جنبد، گویی که آن ماری است، ترسید و به عقب برگشت و پشت سر خود نگاه نکرد. ای موسی، نترس که پیامبران در نزد من نمی ترسند. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحیم. مگر کسی که ستم کند پس توبه کند و بدی را به نیکی تبدیل نماید، پس بیگمان من آمرزنده مهربان هستم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. و دستت در گریبانت فرو کن که سفید و درخشنده بی عیب بیرون بیاید. این معجزه در زمره معجزات 9گانه است. به سوی فرعون و قومش برو که آنها قومی فاسقند. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. پس چون آیات روشن و کاملا آشکار ما به سراغ آنها آمد، گفتند این جادویی آشکار است. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. و آن را از روی ستم و سرکشی انکار کردند، در حالی که دلهایشان به آن یقین داشت. پس بنگر عاقبت مفسدان چگونه بود. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. و به راستی به داوود و سلیمان دانش عظیمی دادیم و آنان گفتند ستایش از آن خدایی است که ما را بر بسیاری از بندگان مؤمن خود برتری بخشید. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. و سلیمان وارث داوود شد و گفت ای مردم، زبان پرندگان به ما آموخته اند و از هر چیز به ما عطا شده، بی تردید این فضل آشکاری است. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. و برای سلیمان لشکریانش از جن و انس و پرندگان گرد آورده شدند، آنگاه نگاه داشته شدند تا همه آنها به یکدیگر بپیوندند. حتى إذا أتوا على واد
النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. بعد حرکت کردند تا هنگامی که به وادی مورچگان رسیدند. مورچه ای گفت ای مورچگان، به لانه های خود بروید تا سلیمان و لشکریانش شما را پایمال نکنند در حالی که نمیفهمند. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. پس سلیمان از سخن آن مورچه تبسمی کرد و خندید. گفت پروردگارا، به من توفیق ده تا شکر نعمتهایی را که بر من و بر پدر و مادرم ارزانی داشته ای به جای آورم و توفیق عطا فرما تا کارهای شایسته ای که تو خوشنود شوی انجام دهم و مرا به رحمت خود در زمره بندگان صالحت درآور. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. و سلیمان از حال پرندگان جویا شد و گفت مرا چه شده است که هدهد را نمی بینم یا اینکه او از غایبان است. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. قطعا او را به کیفر شدید کیفر خواهم داد، یا او را ذبح خواهم کرد، یا باید دلیلی روشن برای غیبتش برای من بیاورد. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. پس درنگش چندان طول نکشید که هدهد آمد. آنگاه گفت من به چیزی دست یافته ام که تو به آن دست نیافته ای و از سرزمین سبا برایت خبر قطعی آورده ام. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. من زنی را یافتم که بر آنها فرمان روایی می کند و به او از هر گونه نعمتی داده شده است و تخت عظیمی دارد. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. او و قومش را دیدم که به جای خدا برای خورشید سجده می کنند و شیطان اعمال آنها را در نظرشان آراسته، پس آنها را از راه خدا باز داشته است. از این رو آنها هدایت نمی شوند. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. چرا برای خداوندی سجده نمی کنند که آنچه را در آسمان ها و زمین پنهان است بیرون می آورد و آنچه را پنهان می دارید و
آنچه را آشکار می کنید همه می داند. الله لا اله الا هو رب العرش العظیم. خداوندی که جز او معبودی نیست پروردگار عرش عظیم است. قال سننظر اصدقت ام كنت من الكاذبین. سلیمان گفت اکنون خواهیم دید که آیا راست گفته ای یا از دروغگویان هستی. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. این نامه مرا ببر و بر آنها بیفکن، سپس از آنها روی بگردان، پس در گوشه ای توقف کن، بنگر که چه جواب میدهند. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. ملکه سبا گفت ای بزرگان، به راستی نامه پرارزشی به سوی من افکنده شده. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحیم. همانا آن نام از سلیمان است و چنین است: به نام خداوند بخشنده مهربان. الا تعلوا علی وأتونی مسلمین. بر من برتری مجویید و تسلیم شده نزد من بیایید. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. ملکی گفت ای بزرگان، در کار من رأی دهید که من هیچ کار مهمی را بدون حضور و مشورت شما تصمیم نگرفته‌ام. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. گفتند ما دارای نیروی کافی و جنگ جویان با قدرتی هستیم و اختیار با توست، پس بنگر که چه فرمان میدهی. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. گفت بی تردید پادشاهان هنگامی که وارد قریه ای شوند آن را ویران و تباه سازند و عزیزانش را ذلیل می کنند و این گونه رفتار می کنند. و اینی مرسلة الیهم بهدیة فناظرة بما یرجع المرسلون. و همانا من هدیه ای برای آنها می فرستم، پس می نگرم که فرستادگان چه جواب می آورند. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. پس چون فرستادی ملک نزد سلیمان آمد، سلیمان گفت آیا می‌خواهید مرا با مال یاری کنید؟ آنچه خدا به من داده بهتر است از آنچه به شما داده است.
بلکه شما به هدیه‌تان شادمان میشوید. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. اکنون به سوی آنها بازگرد، پس البته با لشکریانی به سوی آنها خواهیم آمد که قدرت مقابله با آن را نداشته باشند و بی تردید آنها را از آن سرزمین با ذلت و خواری بیرون می کنیم. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. سلیمان گفت: ای بزرگان، کدام یک از شما تخت او را برای من می آورد پیش از آن که تسلیم شده نزد من آیند؟ قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. عفریتی از جن گفت: من آن را نزد تو می آورم پیش از آن که از جایت برخیزی و همانا من بر آن توانای امین هستم. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. کسی که دانشی از کتاب الهی داشت گفت: من پیش از آن که چشم بر هم زنی آن را نزد تو می آورم. پس چون سلیمان آن تخت را نزد خود مستقر دید گفت: این از فضل پروردگار من است تا مرا بیازماید که آیا شکر او را به جای می آورم یا ناسپاسی می کنم. پس هر که شکر کند تنها به نفع خود شکر می کند و هر که ناسپاسی کند پس به زیان خود نموده است. بیگمان پروردگار من بی نیاز و کریم است. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. سلیمان گفت: تخت او را برایش ناشناس کنید تا ببینیم آیا آن را باز می شناسد یا از آنهاست که باز نتوانند شناخت. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. پس چون ملکه سبا آمد به او گفته شد: آیا تخت تو اینگونه است؟ گفت: گویی همان است و ما پیش از این هم به قدرت خداوند و حقانیت سلیمان دانش یافته بوده ایم و مسلمان و فرمانبردار بودیم. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. و آنچه به جای خدا می پرستید او را از ایمان به خدا باز داشته بود. بیگمان او از قوم کافران بود. قیل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها
قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. به او گفته شد به صحن داخل شو. پس هنگامی که آن را دید پنداشت که آب عمیقی است و 2 ساق پای خود را برهنه کرد تا از آب بگذرد. سلیمان گفت این آب نیست، این صحنی صاف از آبگینه است. ملکه گفت پروردگارا، من به خود ستم کردم و اینک با سلیمان برای خداوند پروردگار جهانیان تسلیم شدم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فریقان يختصمون. و به راستی به سوی قوم ثمود برادرشان صالح را فرستادیم که خدای یگانه را بپرستید. آنگاه آنها 2 گروه شدند که به مخاصمه پرداختند. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. صالح گفت ای قوم من، چرا پیش از نیکی بر بدی می شتابید و به جای رحمت عذاب الهی را می طلبید؟ چرا از خداوند آمرزش نمی خواهید تا شاید مورد رحمت قرار گیرید؟ قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل انتم قوم تفتنون. گفتند ما به تو و کسانی که با تو هستند فال بد زده ایم. صالح گفت فال بد شما نزد خداست، بلکه شما گروهی هستید که مورد آزمایش قرار میگیرید. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. و در آن شهر هجر 9 نفر بودند که در زمین فساد میکردند و اصلاح نمیکردند. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. گفتند به خدا سوگند یاد کنید که حتما بر او و خانواده اش شبیخون میزنیم و آنها را میکشیم، سپس به ولی دم او میگوییم ما هنگام هلاکت و نابودی خانواده اش هرگز حاضر نبودیم و از آنها خبر نداریم و بیگمان ما راستگو هستیم. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. و آنها برای قتل صالح و پیروانش حیله و نیرنگی به کار بردند و ما نیز حیله و تدبیری برای هلاک آنها و نجات صالح و پیروانش اندیشیدیم، در حالی که آنها نمیدانستند. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. پس بنگر عاقبت نیرنگشان چه شد؟ ما آنها و قومشان همگی را نابود کردیم. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. پس این خانه های آنهاست که به سزای ستمی که می کردند خالی مانده است.
بیگمان در این ماجرا نشانه است برای گروهی که می‌دانند. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون و کسانی را که ایمان آورده و پرهیزگار بودند نجات دادیم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون و لوط را به یاد آور هنگامی که به قومش گفت آیا کار بسیار زشت مرتکب می شوید در حالی که خود سرانجام و زشتی آن را می بینید؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون آیا شما به جای زنان از روی شهوت سراغ مردان می روید؟ بلکه شما مردمی نادان هستید.